بیشتر از یک دهه است که از طرفدارای جدی انیمه هستم و تا امروز به وفور شاهد قضاوت‌های بیجا و غیر منصفانه شمار کثیری از مردم درباره علاقه‌مندان به انیمه بودم. از اونجا که علاقه و اشتیاق من همیشه برخی از وجودم حساب می‌شده، این رفتارهای منفی من رو خیلی آزرده می‌کنه. البته تحمل این توهین‌ها و تمسخرهای اطرافیانم نسبت به من تبدیل به یه امر طبیعی شده. اما مسئله اصلی اینه که آیا مردم همه کشورها این دیدگاه منفی رو نسبت به انیمه و مانگا دارن؟ این موضوع همیشه برای من سوال بوده و بعد از کمی تحلیل و بررسی متوجه شدم که حتی در سرزمین آفتاب تابان هم با طرفداران انیمه به همون صورت رفتار میشه. به عنوان نماینده یک فندام اهل ایران، من به اینکه مردم نگاه منفی نسبت به انیمه داشته باشن عادت کردم. از اونجا که انیمه و مانگا از فرهنگ سرزمین من سرچشمه نگرفته، رفتار جامعه اینجا با این مدیوم چندان ایدئال نیست. گرچه مشخصه که در کشورهای دیگه همین قضیه وجود داره، تا اونجا که حتی در جوامعی که صنعت انیمه بر روی اونا تاثیرات به مراتب بیشتری گذاشته و همچنین طرفداران بیشتری رو توی خودش جای داده، ما همچنان شاهد چنین رفتارهایی هستیم. در کشورهای واقع در نیمکره غربی، یعنی آمریکای لاتین و کانادا، طرز برخورد جامعه با انیمه ملایم‌تر و بهتر. در واقع آمریکا که به عنوان رهبر جهان در زمینه سینما، بازیسازی و کمیک‌ها شناخته میشه، تفاهم نسبتاً زیادی با ژاپن در زمینه انیمیشن سازی داره. هرچند طرفدارای فرهنگ پاپ ژاپن علاقه خاصی در کشورهای غربی پیدا نمی‌کنن. به این علاقه‌مندان عموماً لقب اوتاکو داده میشه که در لغت به معنی کسی که بخش بسیار زیادی از وقت و انرژیش رو صرف فعالیت خاصی میکنه است. از اونجا که این کلمه معادل ژاپنی همون نرد خودمونه، تصمیم بر اون شد که دیگه از افراد دو آتیشه انیمه به این صورت یاد بشه. با اینکه این واژه در آمریکا معنی بدی نداره، اما در کشور اصلی خودش یعنی ژاپن با مفهوم پست و کم ارزش‌تری استفاده میشه. این وضعیت در اروپای غربی هم به همین شکله. به نمایش گذاشتن کاسپلی از ناروتو در معرض عموم به طور قطع میتونه نگاه‌های زننده مردم زیادی رو به طرفتون جلب کنه. حالا توی خود ژاپن وضعیت چجوریه؟ برعکس کشورهای غربی، انیمه در ژاپن مدیوم جریان اصلی تریه. از اونجایی که این سرزمین محل تولد انیمه است، تعداد دنبال کننده های انیمه هم سر به فلک کشیده. اما به همین خاطر شیوع زیادی که در میان عموم پیدا کرده، اغلب مردم با اوتاکوها بدرفتاری و تا جایی که میتونن از اونا دوری میکنن. در نتیجه این امر باعث شده تا ژاپن به عنوان کم طاقت ترین کشور در میان کشورهایی که تا این لحظه نامشون ذکر شد در مواجهه با طرفداران انیمه باشه. کسایی که بر حسب اتفاق فقط علاقه بیش از حدی به سرگرمی خودشون دارن، یکی از دلایل اصلی این رفتار میتونن باشن که ژاپن رفته در حال از دست دادن هویت خودشه. انیمه صنعت بسیار پرسودیه. صنعت سریال های تلویزیونی ژاپن در رتبه بندی جهان درست پشت سر آمریکا قرار گرفته و همچنین به لطف این مدیوم پرطرفدار، گردشگری در این کشور بسیار رونق پیدا کرده. با این حال سیاستمداران و افراد مشهور و هنرمندان ژاپنی زیادی صداشون در اومد و اعتقاد دارن که انیمه داره از کنترل خارج میشه و باید هر چیز زودتر چاره‌ای برای این مسئله پیدا کرد. این درسته که انیمه میتونه تاثیرات بسیار مثبتی بر روی انسان بذاره. کودکان زیادی قهرمانان انیمه‌ای رو به عنوان الگو برای خودشون قرار میدن. شخصیتایی که بتونن طبق رفتار اونا زندگی خودشون رو پیش ببرن. انیمه میتونه آورنده لحظه‌های فراموش نشدنی تاثیرگذار و زیبا باشه که در کنار قهرمانانمون تجربه میکنیم و همزمان از اونا نکات مهم زندگی هم یاد میگیریم. اما جدا از مسئله پرفایده بودنش برای قشر جوان جامعه، ژاپن به طور تدریجی در حال فراموش کردن فرهنگ اصیل خودشه. نسل جدید با دنبال کردن نمونه‌های الهام بخشی از قهرمانان انیمه‌ای در زندگی رشد میکنن و خیلی زود میتونن اونقدر به این عناصر خیالی وابسته بشن و در اونها غرق بشن که دیگه زندگی واقعی رو به کل فراموش کنن. علاوه بر این، ملت بسیاری از سراسر جهان تفکر اشتباهی نسبت به فرهنگ و آیین ژاپن دارن. فرهنگ و تاریخچه متشکل از آرمان‌ها، فداکاری و طریقت بوشیدو. حالا وضعیت نگرشی برخی از افراد خاص جامعه نسبت به این موضوع چجوریه؟
چرا بعضیا چنین رفتار تنفرآمیزی با این استایل هنری و طرفداراش دارن؟ یکی از دلایل‌ها برای این ناسازگاری اینه که بسیاری از مردم ذات یا ماهیت اصلی انیمه را حس نمی‌کنن. اشتیاق و علاقه‌ای که در ساختار چنین آثاری به کار رفته رو درک نمی‌کنن و دنیای رنگ و نورانی که داره رو اونطوری که طرفداراش مشاهده می‌کنن نمی‌بینن. به عبارت دیگه ریشه اصلی این سوء تفاهم‌ها رو به سادگی اینه که خیلی از مردم میل به درک کردن علایق و سلایق دیگران رو ندارن. دلیل دوم اینه که عده زیادی علاقه‌ای به کاراکترهای کارتونی و جهانهای فانتزی ندارن، چون که باورشون اینه که موضوعات مرتبط با دنیای واقعی اینا نیست. در حالی که کسایی که عاشق انیمه هستن حتی نمیتونن یه روز بدون اون سر کنن. طبق گفته برخی روانپزشکا علت اصلی این رفتارهای تعصب‌گونه طرفداران انیمه اینه که میخوان با این کار از واقعیت فرار کنن، واقعیتی که هر روز براشون عامل استرس و ناراحتی میشه. همچنین این امر میتونه به دلیل وجود ناراحتی و اختلالات و زخم‌های روحی در اون فرد یا آسیب‌های روانی شدیدی که در دوران کودکی دیده باشه که علت وابستگی عجیب افراد بزرگسال به تصاویر رنگارنگ و نقاشی شده هم به خوبی توضیح میده. بر این اساس متوجه میشیم که مسلماً یه فرد معمولی کسایی که شدیداً به انیمه و مانگا علاقه دارن به چشم چیزی جز یک کودک نمیبینه. علت یا بحث سومی که درباره این وضعیت همیشه وجود داشته این عقیده است که طرفدارای انیمه در واقع عده‌ای منحرف جنسی هستند و یا از کمبود شور جنسی در خود رنج میبرند. من برای رسیدن به چنین نتیجه‌ای به سراغ کتاب روانکاوی اثر آقای فروید رفتم. نظرات دوستان، همکاران و برخی طرفداران رندوم انیمه رو پرسیدم و حتی برخی از نظرسنجی‌های نسبتاً صادقانه مردم سراسر جهان رو در رابطه با این موضوع بررسی کردم. بیایید با هم به این مسئله فکر کنیم. اگر تقاضایی برای آثار سبک‌های هنتای، یائویی و یوری نبود، پس چرا این ژانرها به وجود اومدن؟ دلیل چهارم مختص مردم مذهبی قاره اروپا است که اکثراً مسیحی کاتولیک و یا ارتدوکس هستند. از اونجا که ژاپن کشور چند خدایی محسوب میشه، انیمه از دید مسیحیان مظهر کفر و بت پرستیه. یعنی این نوع از هنر براشون کاملاً غیر قابل قبوله. پنجمین و آخرین بحث که به دیدگاه من در این رابطه تاکید داره موضوع بیگانه هراسیه، یعنی ترس از هر چی که با فرهنگ یا ملیت شما همسا و همسو نباشه. گرچه دو دلیل آخر چندان مرتبط با ژاپن نیست، اما سرزمین آفتاب تابان هنوز هم درباره جامعه آماری اوتاکوهای خود و نفوذ طرفداران انیمه در کشورهای دیگه نامطمئن و نگران به نظر میاد. ژاپن از این میترسه که با گسترش هرچی بیشتر انیمه رفته مردم کمتری در سراسر جهان به ابعاد دیگه فرهنگش بپردازن و کمتر این کشور رو جدی بگیرن. اما انیمه انقدر صنعت پرسود و بزرگیه که نمیشه به راحتی از شرش خلاص شد. فقط در سال 2017 درآمد کلی از انیمه و مانگا 2.5 تریلیون ین تخمین زده شده و هر سال همچنان رو به افزایشه. تمام مواردی که ذکر شد هنوز هم در جوامع امروزی وجود دارن و اتفاق میافتن، هرچند به شدت دهه قبل نیست. عامل اصلی تمام این قضایا درست مثل اکثر سوء تفاهم‌های بین مردم تعصبه. همه ما برده ذهنمون و عادت‌هایی که داره هستیم که اونم تحت تاثیر تجربه، دانش و عواملیه که با اونا مواجه میشیم. و البته هیچ کاری هم از دست ما بر نمیاد. تنها چیزی که باید همه ما به خوبی بدونیم و به دیگران بفهمونیم اینه که هیچ انسانی قادر به درک کامل دیگران نیست. پس بهترین راه حل کنار اومدن با تفاوت‌ها و یا حتی دیوانگی هاست. در میان این هیاهو سعی کنید علایق خود رو با کسانی در میان بذارید که توانایی و از اون مهمتر میل به درک کردن شما رو داشته باشند.